سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با تفاوت برنج سفید و برنج قهوه‌ای و اثرات و مضرات این دو برنج ویدیویی برای شما تهیه کردیم که امیدواریم با دیدن اون خوشتون بیاد، اون رو لایک بکنید، با دوستان و خویشاوندان خودتون هم سهیم بشید و فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. اما تفاوت برنج قهوه‌ای و سفید چیه؟ برنج قهوه‌ای که به آن غلات کامل هم میگن همون برنج سفیده، با این تفاوت که سبوس و جوانه دانه هنوز به هم متصل هستند. با باقی ماندن این لایه خارجی روی دانه برنج قهوه‌ای نسبت به برنج سفید بسیار مقوی تره و فیبر بیشتری داره. از نظر طعم برنج سفید دارای طعم ملایمتری نسبت به برنج قهوه‌ای است، به طوری که این برنج در مقابل غذاهایی با طعم تند مثل ماهی دودی و سس سویا طعم اونها رو ملایم میکنه. برنج قهوه‌ای منبع عالی از کربوهیدرات، منگنز، فسفر، سلنیوم و ویتامین‌های گروه B است و از لحاظ تغذیه‌ای بسیار غنیه. مصرف روزانه برنج قهوه‌ای به خاطر داشتن فیبر غیر محلول و سلنیوم از سرطان روده جلوگیری میکنه. برنج قهوه‌ای همینطور از تکثیر سلول‌های سرطانی در بدن پیشگیری میکنه. وقتی صحبت از محتوای مواد مغذی برنج میشه، برنج قهوه‌ای یک برتر ممتاز نسبت به برنج سفید داره. برنج قهوه‌ای حاوی فیبر و آنتی اکسیدهای بیشتره و همچنین ویتامین ها و مواد معدنی در برنج قهوه‌ای بسیار بیشتر از برنج سفید می باشه. برنج سفید بیشتر دارای کربوهیدرات هست و مواد مغذی آن بسیار پایینه. به عنوان مثال در 100 گرم برنج قهوه‌ای حدود 1.8 گرم فیبر وجود داره، اما در برنج سفید به همون مقدار فقط نیم گرم فیبر وجود داره. همینطور در جدول زیر مقایسه برنج سفید و قهوه‌ای از نظر ویتامین و مواد معدنی نشان داده شده است. همونطور که در این لیست مشاهده می‌کنید، برنج قهوه‌ای دارای 6% تیامین، 8% نیاسین، حدود 7% ویتامین B، 45% منگنز، 11% منیزیم، 8% فسفر، 2% آهن و 4% روی می باشه. و اگر این دو برنج رو با هم مقایسه بکنیم میبینیم که برنج سفید مواد بسیار کمتری از برنج قهوه‌ای می باشه. اما تاثیر برنج قهوه بر قند خون و دیابت چیه؟ برنج قهوه‌ای چون سرشار از منیزیم و فیبره به کنترل سطح خون کمک شایانی میکنه. تحقیقات ثابت کرده که خوردن مرتب غلات سبوسدار مانند برنج قهوه‌ای به کاهش سطح قند خون کمک کرده و خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو کاهش میده. همینطور در یک مطالعه زنانی که به طور مکرر غلات کامل مصرف میکردند 31% کمتر از کسانی بوده که کمترین غلات رو مصرف میکردند و پایین ترین خطر ابتلا به دیابت رو داشتند. همینطور برنج سفید سطح قند خون رو خیلی سریعتر از برنج قهوه‌ای افزایش میده. اما سایر اثرات سلامت برنج قهوه‌ای چیه؟ برنج قهوه‌ای حاوی لیگنانه که ترکیب گیاهی است که میتونه در محافظت در برابر بیماری‌های قلبی به ما کمک بکنه. لیگنان میزان چربی در خون، فشار خون و التهاب رو در رگ‌ها کاهش میده. مطالعات نشان داده که خوردن برنج قهوه‌ای به کاهش چندین عامل خطر بیماری قلبی کمک کرده. همینطور تحلیل و تجزیه بر 45 مطالعه و آزمایش نشان داده افرادی که بیشترین غلات رو از جمله برنج قهوه‌ای مصرف کردند در مقایسه با افرادی که کمترین غلات کامل رو مصرف می‌کردند 16 تا 21% کاهش خطر بیماری قلبی در آنها بوده. همینطور تحقیقات بر روی 285,000 زن و مرد نشان داده که خوردن به طور متوسط 2.5 وعده غذای غلات کامل در روز ممکنه خطر بیماری قلبی رو تقریباً 25% کاهش بده. برنج قهوه‌ای همینطور به کنترل وزن کمک میکنه. خوردن سفید
ممکنه به طور قابل توجهی باعث کاهش وزن و کاهش چربی‌های دور کمر و باسن بشه. همینطور در یک مطالعه بر روی 296,083 نفر بزرگسال و 15,280 کودک نشان داده که هرچه افراد غلات کاملتری و بیشتری بخورند وزن بدن اونها کمتر می شود. سبوس حاوی غلات بالایی از جمله فلزات سنگینه. به همین دلیل برنج قهوه‌ای بیشتر از برنج سفید دارای فلزات سنگین می باشه. در مقایسه با سایر محصولات غذایی رایج که در مناطق آلوده پرورش پیدا میکنه، برنج مقادیر بیشتری جیوه و آرسنیک رو در خودش نگه میداره. همه دانه‌های غلات آرسنیک رو در خود جمع میکنند، اما به نظر میرسه حجم بیشتری از آرسنیک در برنج نسبت به گندم بلغور وجود داشته باشه. در این صورت اگه در مناطق آلوده به این مواد زندگی میکنید، باید از خوردن برنج که در نزدیکی مناطق صنعتی یا معدنی رشد میکنند خودداری کنید. این امر در مورد سایر مواد غذایی مانند سبزیجات و میوه‌جات هم صدق میکنه. آیا خوردن برنج قهوه‌ای ارگانیک بی خطره؟ برنج قهوه‌ای اغلب یک انتخاب سالم و یک غلات کامل محسوب میشه. منبع خوبی از فیبر و مواد مغذی مهم مانند منیزیم، سلنیوم و منگنز هست. اما امروزه بیشتر برنج‌ها هم از برنج سفید، قهوه‌ای، ارگانیک یا معمولی آلوده به آرسنیک هستند. در اینجا روش‌هایی رو بیان می‌کنیم که می‌توانید میزان قابل توجهی از آرسنیک برنج رو کاهش بدید. اول سعی کنید نوع غلات خود رو تغییر بدید. یکی از راه‌های جلوگیری از مصرف آرسنیک مانند گندم، بلغور، جو دوسر، کینوا و یا مقدار مصرف روزانه برنج خود رو کاهش بدید. این توصیه از طرف سازمان غذا و داروی آمریکا توصیه شده. روش دوم، سعی کنید برنج خودتون رو مانند ماکارونی بپزید. سازمان غذا و داروی آمریکا توصیه میکنه که برنج خودتون رو در مقدار زیادی آب بپزید. یعنی 6 فنجان آب به ازای 1 فنجان برنج. این روش پخت میتونه سطح آرسنیک رو به نصف کاهش بده، اما بخشی از مواد معدنی توسط آب تخلیه و به بیرون ریخته میشه. همینطور به نقل از مجله امریکایی کانسومر رپورتس به محل پرورش و کشت برنج توجه زیادی شده. در این گزارش نشان داده شده که برنج باسماتی سفید محصول کالیفرنیا، هند و پاکستان فقط نیمی از آرسنیک مقدار معمول در برنج رو دارا هستند. همین امر در مورد برنج سوشی از ایالات متحده، از آرکانزاس، لوئیزیانا و تگزاس صدق می‌کند. اما برنج سوشی و برنج زودپز در خود بالاترین میزان آرسنیک رو دارا بودند. این مجله دلیل بالا بودن آرسنیک در این نوع از برنج ها رو توضیح نمیده. همینطور هیچ شواهدی وجود نداره که برنج ارگانیک نسبت به نوع مرسوم و عادی آن آرسنیک کمتری داشته باشه. مواد آرسنیک به همان روشی که برنج‌های ارگانیک و غیر ارگانیک کشت می شود در محصولات دیده شده و کشت می شوند. میزان باقی مانده فلزات سنگین همچون آرسنیک آسیب پذیره. پس در روش پختن برنج باید دقت کرد. باید اذعان کرد در روش کته کردن برنج یا پختن با مایکروویو آب در برنج باقی مانده و هیچ گونه آرسنیکی از آن خارج نمیشه. ولی در روش آبکشی مقداری از آرسنیک برنج خارج میشه. مطالعات گوناگونی نشان داده که شستن برنج باعث کاهش آرسنیک به میزان 50% میشه و نتایج برخی از دیگر مطالعات نیز نشان داده که در برنج سفید بیشتر فلزات از طریق آب سرد و در برنج قهوه‌ای بیشتر از طریق آب گرم خارج می شود و ویتامین های محلول در آب برنج بیشتر در آب برنج حل شده و دور ریخته می شوند. در اینجا یکی از روش های کم ضرر پختن برنج رو شرح میدیم. در یک قابلمه به ازای هر فنجان برنج خام 4 فنجان آب در قابلمه ریخته شود. بعد از به جوش آمدن آب
برنج شده که حدوداً 3 ساعت در آب خوابانده شده رو درون قابلمه ریخته و بگذارید 5 دقیقه بجوشد. بعد از 5 دقیقه برنج رو آبکش کنید و آب برنج رو دور بریزید. مجدداً برنج رو داخل قابلمه ریخته و به ازای هر فنجان برنج خارجی 2 فنجان آب جوشیده داغ، البته برای برنج ایرانی حدود 1 فنجان را داخل قابلمه بریزید. سپس میزان حرارت زیر قابلمه را کم کرده درب قابلمه را بگذارید تا آب برنج تمام شود و برنج دم بکشد. در این روش 70% آرسنیک از بین می رود. بنابراین این روش ویتامین های گروه B رو حفظ کرده و در عوض آرسنیک رو در برنج کاهش می دهد. توجه داشته باشید که نوع ظرف در میزان غلظت فلزات سنگین باقی مانده در برنج جزئی است. با این حال پختن در ظروف آلومینیوم باعث افزایش آرسنیک در برنج می شود. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیوی ما رو لایک کنید، اونو با دوستان و خویشاوندان خودتون هم سهیم بشید و فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن کنید. امیدواریم که همیشه شاد و